به نام خدا، میاد نوشودی هستم. این اولین ویدیو از دوره پایتون من هست. امیدوارم که از این ویدیو نهایت لذت رو ببرید. خب امروز میخوایم در این ویدیو در مورد این موضوع صحبت کنیم که یک کد ساده پایتونی بنویسیم و اینکه این کد رو چجوری بعد اجرا بکنیم. اول موضوعی که اینجا پیش میاد اینه که یک فایل پایتونی رو ما چجوری بسازیم و اون فایل رو بتونیم اجرا بکنیم. دو موضوعی که مورد بررسی قرار میدیم امروز اینه که یک متدی به اسم متد پرینت یا تابعی به اسم پرینت رو ما باهاش آشنا میشیم که یک تابع بسیار ساده و همچنین بسیار کاربردی در فرآیند آموزشمون هست و با این تابع در این کورس بسیار کار خواهیم داشت. خب و اینکه تکست ادیتوری که من در این دوره می‌خوام ازش استفاده کنم وی اس کد هست و امیدوارم که یک آشنایی ابتدایی از این تکست ادیتور داشته باشین. و اینکه حالا بریم سراغ اینکه یک فایل پایتونی رو ما چجوری بسازیم و اون رو چجوری اجرا کنیم. فایل های پایتونی در مجموع کلا به این صورت اجرا میشن که اینجوری ساخته میشن که یک نام دارن و با پسوند .py هستن و به این شکل یک فایل پایتونی ساخته میشه. موضوع دومی که پیش میاد اینه که اگر پایتون رو یا اینترپرتر پایتون رو یا مفسر پایتون رو روی سیستم خودتون نصب نکردین، باید اون رو نصب بکنید. روش نصبش رو داخل یک ویدیویی من توضیح دادم که چجوری پایتون رو روی ویندوز نصب کنید. در سیستم لینوکس هم که به صورت دیفالت این اپ یا این اینترپرتر پایتون وجود داره و ممکنه از اون استفاده بکنید. موضوع بعدی که پیش میاد این که ما حالا یک فایل پایتون رو ساختیم، چجوری اون رو اجرا بکنیم. روش اجراش کلا در اسکیلی که ما میخوایم کار کنیم هم داخل ترمینال امکان پذیره، هم داخل وی اس کد که وی اس کد هم خودش از داخل ترمینال استفاده میکنه برای انجام این کار. خب بریم حالا و این روش‌هایی رو، این فرآیندی که اینجا گفتم رو بریم کار بکنیم. خب اینجا فضای وی اس کد هست که حالا گفتم که امیدوارم که با این فضا آشنا باشید. خب برای این کار روی این آیکون به اسم نیو فایل میریم و یک فایل رو به اسم test.py من یک کمی این رو زوم میکنم که شما بهتر ببینید. test.py هستش، یک نام و با پسوند .py. خب من این فایل رو ساختم، حالا این رو هم کوچیک میکنم که هم بزرگ باشه و هم قشنگ شما ببینید. خب الان این فایل پایتونی خام داریم ما و موضوع دوم در امروز می‌خوایم باهاش بررسی کنیم و متد پرینت هست که یک متد بسیار ساده هستش. متد پرینت کارش این هستش که ما هر دیتایی، توجه کنید، هر دیتایی رو به اون بدیم، اون رو در کنسول ترمینال یا خروجی ترمینال به ما نشون میده که در مورد دیتا تایپ ها در جلسه بعدی صحبت میکنیم ولی امروز از یکی از ساده‌ترین دیتا تایپ ها به اسم دیتا تایپ استرینگ استفاده میکنیم. خب متد پرینت هم به این صورت نوشته میشه که می‌نویسیم، ببخشید من این فارسی هست چی کنم، پرینت یک پرانتز باز و بسته و یک جمله رو داخلش میذاریم به اسم مثلا پروگرامر شو. خب این میبینید الان یک عبارتی هست که من داخل متد پرینت گذاشتم یا تابع پرینت گذاشتم. میبینید که یک فانکشن هست و این الان یک کد پایتونی ساختیم، خیلی راحت، ساده و خیلی مختصر. یعنی ویژگی پایتون اینه که شما کداتون رو به صورت خیلی ساده می‌نویسید. خب اگه بخوایم اجراش بکنیم، از اینجا می‌بینید نوشته run python file، یعنی ما از این طریق میتونیم کد یک پایتون رو ران کنیم. الان من روی این کلیک میکنم و همینجوری می‌بینید که ترمینال برای من باز میشه و عبارت پروگرامر شو رو برای من اینجا می‌نویسه. توجه کنیم همونجوری که گفتم هر دیتایی که ما اینجا قرار بدیم، این دیتا رو در کنسول یا در ترمینالمون، در خروجی کامند ترمینالمون برای ما نشون میده. به عنوان مثال دوباره میتونیم مثلا بگیم که برام پرینت کن عدد 100 رو. این همونجوری که میبینید یک دیتا تایپ ساده است به اسم نامبر و اون رو ما در ورودی این تابع میدیم و زمانی که این تابع رو اجرا بکنید همونجوری که میبینید هم پروگرامر شروع رو بهم نشون میده، هم 100 رو. چرا؟ چون پروگرامر شروع خط اول هست و عدد 100 خط دوم هست. خب حالا اینجا سوال پیش میاد که گفتیم که ما داخل ترمینال هم میتونیم این کار رو انجام بدیم. توجه کنید که این هم یک ترمینال داخلی هست برای
وی اس کد که اون ترمینال داخلی به اون میده و اون میتونیم کد هامون رو اونجا اجرا کنیم. اما برای این کار من ترمینالم رو باز میکنم و من میتونم با دستور پایتون 3 test.py اون رو اجرا کنم. همونجور که میبینید این خروجی که داره کوچکش کنم بیارم اینجا، این خروجی که اینجا داره به من نشون میده با این خروجی یکی هستش. خب این خیلی ساده، مختصر، مفید بود و برای این بود که شما با روش ساخت یک فایل پایتونی آشنا بشین و بدونید که اون رو باید چجوری اجرا بکنید. امیدوارم که از این ویدیو نهایت لذت رو برده باشین. من سعی می‌کنم ویدیو رو مستمر و پشت سر هم ضبط بکنم که شما مطالب رو از دست ندید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردین. با امید دیدار.